به نام خالق هستی، هیچ ملاقاتی تصادفی نیست. فصل 11. ما را اسیر کردند، ما را به زندان افکندند، مرا به داخل سلول و تو را از آن بیرون. البته کار ما آسان است. بدترین چیز این است که انسان دانسته یا ندانسته در درون خود زندان بنا کند. ناظم حکمت. هوا که روشن شد به سوی چاناککاله به راه افتادیم. آقا مراد صورتی پر از امید و شوق‌گذاری داشت. نیمه شب خبر بهبودی حال پسرش را گرفته بود که به هوش آمده و دست مادرش را گرفته و آرام گفته بود برگشتم. پزشکان گفته بودند پس از این روند بهبودیش راحت خواهد بود. نهایتاً آقا مراد هم با آسودگی خیال توانسته بود راه بیفتد. نگران پسرش نبود. هرچند تلاش می‌کرد مشخص نشود، اما از دیشب هیجانی کودکانه و معصوم در صورت آقا مراد بود. طوری دوچرخه هایمان را در تریلی می گذاشت که انگار قرار بود راهی به آسمان ها بسازد و از لابلای ابرها عبور کند. پشت فرمان که نشست نفس عمیقی کشید و گفت کار خداست دیگر. بچه ها این را بدانید که هر لحظه ای که نفس می کشید موهبتی است که خدا به شما بخشیده است. دنیز که پای آسیب دیده‌اش را روی صندلی عقب دراز کرده بود جواب داد واقعا همینطور است. از شنیدن این جواب سریع و دور از انتظارم تعجب کرده بودم. کنجکاو شدم که ببینم چه میگوید. برای همین به عقب برگشتم و به صورتش نگاه کردم. این بار جوانی را دیدم که خسته اما آرام و با اعتماد به نفس بود. گفت انسان نمی‌داند که چه بر سرش می آید. بعد طوری که بخواهد به نگاه های من پاسخ داد. باشد گفت مگر این طور نیست؟ مثلا دیروز داشتیم دوچرخه سواری می کردیم. می توانستم بعدش طوری زمین بخورم که دیگر اصلا نتوانم راه بروم. خدا را شکر. فقط جراحتی سطحی دارم. همین. پسر عمو مراد هم همینطور. دیروز در همین ساعت صحیح و سالم شاید در رخت خوابش خوابیده بود، اما حالا روی تخت بیمارستان است و برای بار دوم چشمانش را به روی زندگی باز کرده است. به نظر من تقدیر لحظه لحظه از نو نوشته می شود. باید یاد بگیریم با زندگی هماهنگ باشیم. همانطور که عمو مراد گفت هر نفس یک فرصت دوباره است، هم برای خودت و هم برای انسانهای اطرافت. باید با چشم باز زندگی کنی. باید متوجه باشی که هر دم و هر بازدمی چه معنایی دارد. با لبخند گفتم آفرین. به نظر من اینقدر ژرف نگری و قابلیت مشاهده نگری و مفاهیمی که از اتفاقات برداشت می کنی بسیار ارزشمند است. عمو مراد با گفتن حق با دنیز عزیزم است صحبت را ادامه داد. من و پسرم شب گذشته با هم قهر کرده بودیم. از وقتی از نامزدش جدا شده بود 2 هفته‌ای میشد که شبها دیر به خانه می آمد. برای اینکه به خودش آسیب نزند با او جر و بحث کردم. به او گفتم خودت را جمع جور کن. قحطی دختر که نیست. او هم به من جواب داد هر کسی حال خودش را بهتر می داند. اجازه بده همانطور که خودم بلد هستم خوب بشوم. اگر خوب هم نشدم مسئله من است. عصبانی شد و گفت دخالت نکن. بعد صدایمان بلند شد. هر دو ناراحت به رخت خواب رفتیم. اگر اتفاقی برای او می افتاد نمی توانستم تا آخر عمرم خودم را ببخشم. دنیز گفت مگر تو چه گناهی داشتی عمو مراد؟ چه دعوا می کردی؟ چه نمی کردی؟ این اتفاق رخ می داد. علاوه بر این خدا را شکر الان حالش خوب است. عمو مراد گفت نه اینطوری ها هم نیست دنیز. انگار کمی ناراحت شد. آن موقع نمی توانست بفهمد که او را درک می کنم.
من اتفاقی را که برای فرزندم افتاده بود کوچک شمردم و احترامی برای درد او قائل نشدم. مسلماً هر کسی حال خودش را بهتر می‌داند. چه کسی می‌داند چه طوفانی در قلبش برپا بود؟ چه کسی می‌داند چقدر نامزدش را دوست داشت، چقدر نداشت، چقدر اعتماد داشت و چه میزان به او بی‌اعتماد بود، یا اینکه این جدایی چه چیزی از او گرفت و به جایش چه چیز به او داد. نمیتوانیم اینها را بفهمیم. آیا صرفاً چون درد میکشد باید با او تند برخورد میکردم؟ دنیز گفت نگفتم که ناراحتت کنم. در واقع عمو مراد دچار عذاب وجدان شده بود که چرا از پسرش به خوبی مراقبت نکرده است. بعد گفت فقط برای اینکه نمیخواستم او را غمگین ببینم گفتم خودش را جمع جور کند. هرچقدر هم نیت خوبی داشته باشم نمیتوانیم در سرنوشت دیگران رئیس آنها شویم. دنیز عزیزم، وقتی خبر تصادف پسرم را شنیدم گفتم خدایا او را دوباره به ما ببخش. قول می دهم ارزش لحظاتمان را بدانم. وقتی شب سرم را روی بالش می گذارم با کسی قهر نخواهم بود. به جای دعوا با فرزندم تلاش می کنم او را بیشتر بفهمم. نمی گذارم احساس تنهایی کند. به حرفهای عمو مراد به دقت گوش می کردم. انگار که روبرویم نه یک راننده تریلی بلکه عالمی که سرد و گرم را چشیده است نشسته بود. عمق افکارش توجه مرا به او جلب می کرد. حالتی داشت که انگار تحصیلات بالایی دارد و با اساتید خیلی خوب دوره گذرانده. دود چراغ خورده و نهایتاً عالمی تمام عیار شده است. تجربه باید این باشد. اعتراف می کنم هر قدر هم نظر مثبتی در مورد افکارش داشتم می توانم بگویم که مطمئن بودم هرگز یک راننده تریلی نمی تواند اینقدر آگاهی های عمیق داشته باشد. وقتی پرسیدم شروع به توضیح دادن کرد. بهت زده شدم وقتی شنیدم عمو مراد سالها قبل درگیر دعوایی شده بود و ناخواسته با ضربه چاقو باعث شده بود کسی جان خودش را از دست بدهد. از این رو 11 سال در حبس مانده بود. بهترین سالهای عمرش پشت میله‌های زندان گذشته بود. نظم زندگیش بالا و پایین شده بود و به دور از کسانی که دوستشان داشت زندگیش را از هم پاشیده بود. از آن دوران به عنوان تاریکی 11 ساله و 11 سال زندان نام می برد. نه فقط سختی های زندان بلکه عذاب وجدان که دشوارترین چیز است زندگیش را سیاه و تار کرده بود. یا حزن بسیار گفت به خاطر یک خشم آنی، به خاطر لحظه‌ای خشم، به محاکمه‌ای توسط وجدانت اسیر می‌شوی که تمام شدنی نیست. به جز آن زندانی هم می‌شوی. انگار اثرات پشیمانی از اتفاقی که افتاده بود را می‌توانستم در صورتش ببینم. هنوز هم با خود می‌گوید کاش تسلیم خشمم نمی‌شدم. نمی‌توانست خود را به خاطر کاری که کرده بود ببخشد. هنوز هم عذاب وجدان داشت. شنیده‌ای می‌گویند خشم مثل باد است، زود می‌خوابد، اما قبل از آن شاخه‌های بسیاری را می‌شکند. گفت وجدان ناآرام اصلاً خوب نیست. انگار صدای درونم را شنیده بود. در سالهایی که زندان بودم به کتابخانه آنجا عادت کردم. خودم را به کتاب ها سپردم. شبانه روز مطالعه می کردم. در اوایل برای اینکه کمتر صدای وجدانم را بشنوم خودم را سرگرم می کردم. اما بعد که به خودم آمدم دیدم در حال شنا کردن در دریایی بی پایانم. کتاب ها مرا جذب خود کردند و در دریای خود انداختند. شروع به یادداشت برداری کردم. هرچه می خواندم یادداشت برداری می کردم. دست نوشته های زیادی نوشتم. در حق خودم چیزهایی نوشتم اینطوری
کتابخانه آنجا را بزرگتر کردم. دفترهایم روز به روز بیشتر شد. مدام به نوشتن ادامه می دادم. کل 11 سال را بدون وقفه شبانه روز فقط خواندم و یادداشت کردم و نوشتم. باور کردنی نبود، اما مراد در اسارت محیطی آزاد برای خودش ایجاد کرده بود. واقعا درد انسان را تغییر می دهد و به بلوغ می رساند. این حبس را به مجادله آزادی سازی خودش تبدیل کرده بود. با نوشته های خودش هم درمانی برای درد دیگران شده بود. الهام بخش شده بود. راهبر شده و دستانشان را گرفته بود. عمو مراد گفت در واقع من بیرون از زندان در زندان بودم. روحم در تنگنا بود. هر کاری که می کردم، هر کجا که می رفتم زندگیم با زندان درونم می گذشت. اما وقتی در سلول بودم راهی برای آزادی خودم یافتم. فرزندم، گاهی دنیا را می گردی اما اسارتت پایان نمی پذیرد. به یاد داشته باش که انسان به بزرگی قلب و به میزان علم خود آزاد است. وقتی برگشتم و به دنیز نگاه کردم متوجه شدم چشمانش پر از اشک شده بود. به احتمال زیاد اولین باری بود که با زندان درونش روبرو می شد. شاید هم اولین باری بود که این چنین دلتنگ آزادیش شده بود. رفته رفته انگار داشت حاضر می شد تا در قفس درونش را بگشاید. بی توجه به دگرگونی او نبودم. هنوز متوجه اتفاقی که در درونش می افتاد نبود. هنوز می خواست فقط روزش را سپری کند، اما متوجه چشمان نمناک و آرامشی که در صورتش هویدا می شد می شدم و دری که به سوی خودش گشوده شده بود که تا به حال هرگز با آن روبرو هم نشده بود. دنیز گفت حق با توست عمو مراد. کشوری نمانده که به آنجا نرفته باشم. از کودکیم کل خانواده عاشق مسافرت بودیم. مدام به کلاس‌های تابستانی، کمپ‌ها، مسافرت‌های طولانی رفتم، اما این اواخر حس می‌کردم نمی‌توانم نفس بکشم. انگار جایی نبود که به آنجا بروم و خودم را نجات دهم، خوب شم و برگردم. انگار کل دنیا زندانی بود که در آن حبس شده بودم، غافل از آنکه سنگی روی سینه‌ام جا خشت کرده است. شاید اگر آن را بلند کنم خوب شوم. شاید اینطوری قلبم آزاد شود. نمیدانم که. این بار من احساساتی شده بودم. اولین باری بود که درونش را می دیدم. قطعاً که انسانی فوق‌العاده در آنجا قرار داشت. معلوم بود که او هم دلش می خواهد تعلیم ببیند. معلوم بود که او می خواست این حیوان وحشی را در جستجوی دارو برای خودش زخمی شده بود درمان کند. و من به خاطر اینکه در این مجادله همراه او بودم برای اولین بار احساس رضایت و خوشنودی می کردم. شاید من هم متوجه نبودم که این مسیر باعث شده بود تا زنجیرهای بسیاری را در هم بشکنم. شاگردی بودم که با آن همه مطالعه، علم آموزی و تعلیم دیدن نزد اساتید ارزشمند هنوز هم نتوانسته بودم پیش داوری هایم را کنار بگذارم. از طرفی این روبرو شدن با خودم هم شادم کرده بود و هم ناراحت. با سخنان استادم در ذهنم طنین انداز شد. در هر سفری دشواری هایی وجود دارد، اما اینها نه برای ضعیف کردن تو که برای به بلوغ رساندن توست. از طرفی سختی های سفر و از طرفی تحمل کردن فشار حاصل از اینکه در کنار دیگران مجبور شوی با خود واقعیت روبرو شوی کار آسانی نیست. در اصل داشتم به این فکر می کردم که چقدر مسافری عاجز هستم. پیش داوری. در یک لحظه به خاطر افکاری که در مورد عمو مراد داشتم از خودم خجالت کشیدم. اصلا این احتمال را هم برازنده او ندانسته بودم که میتواند فردی باشد که برای رشد خودش زحمت کشیده، با تلاش فکری بسیار به زندگی چنگ زده و انسانی
سرد و گرم چشیده باشد. حال آنکه خیال می کردم تفاوتی بین انسانها قائل نیستم، در حالی که پیش داوری های جمعی بسیار در باورهایمان ریشه کرده اند، مچ خودمان را در حین انجام دادن این پیش داوری های اشتباه می گیریم. چرا؟ چون اجتماع به ما آموخته که آگاهی راننده ها بسیار کم است. حتی می توان گفت جاهلند، چون باورهای بی‌معنا، بی‌پایه و اساس، مثل این که اگر آموزش دیده و متمدن بود و استعدادی ارزشمند داشت که پشت فرمان نمی نشست، در ذهن ما جای گرفتند، در حالی که اکنون در کنار معلمی بسیار خوب نشسته بود، عالمی که همزمان راننده تریلی هم بود. بی نهایت از پیش داوریم عصبانی شده بودم. چنان بیماری که انسان و انسانیت را کوری کند، میکروبی بیره. جالب اینجاست که راه غلبه بر این میکروب هم تربیت نفس است. فقط انسان‌های کامل می توانند وارد مجادله از بین بردن نقص هایی که در خود می بینند شوند و همچنین باز یک انسان کامل می تواند زندگی، طبیعت و دیگر انسان ها را بدون تلاش برای تغییرشان بپذیرد. حال آنکه من در سمینارهایم داستانی را در مورد پیش داوری برای شنوندگانم تعریف می کردم، اکنون که فرصتش پیش آمده است برای تو خواننده عزیز و همسفرم تعریف می کنم. روزی مردی فرزندش را به مدرسه می رساند. در راه تصادف می کند و متاسفانه پدرجان خود را از دست می دهد. کودک هم شدیداً مجروح می شود. بلافاصله آمبولانس می آید و بچه را به بیمارستان می رساند. در اتاق عمل وقتی جراحی صورت بچه را می بیند، صورتش مثل گچ سفید می شود. می گوید من نمی توانم این بچه را عمل کنم. او پسر من است. عجیب نیست؟ در سمینارهایم هم داستان را تا اینجا تعریف می کنم. بعد از شرکت کنندگان می پرسم به نظرتان چرا جراح این را گفت؟ مشخصاً هر کسی جواب متفاوتی می دهد. بعضی ها می گویند لابد فرزند خوانده بوده است. بعضی ها می گویند دوقلوست. بعضی ها هم داستان دیگری سرهم می کنند. کنجکاو شدم. تو چه فکری می کنی؟ پس من پاسخ سوالی را که در داستان به دنبال آن هستیم بگویم. جراحی که می‌خواهد کودک را عمل کند در واقع راست می‌گوید، چون او مادر کودکی است که روی تخت خوابیده است. به نظر تو چرا خیلی از ما نمی‌توانیم حتی فکرش را هم بکنیم، چون در ذهن ما این گونه کدگذاری شده است که جراح‌ها مرد هستند. حتی احتمال این که ممکن است جراح مادر او باشد به فکرمان خطور نمی‌کند. شاید هم پس از داستان بافی‌های بسیار این احتمال به ذهنمان برسد. طبق داستانی که برایت تعریف کردم، من هم در مورد عمو مراد پیش داوری بیرحمانه کرده بودم. به این نتیجه رسیدم که در مورد پیش داوری باید راه درازی بروم. از علم، تلاش و از این مسیر تا پایان عمرم دست نخواهم کشید. بعد از آشناییم با عمو مراد خیلی چیزها در من تغییر کرد. پس از 5 سال قرار شد در زندانها کنفرانس هایی در مورد صوفیسم بدهم. مثلا سالها بعد به زندانی در شهر وان رفتم و برای زندانیان سمینار برگزار کردم. بعد از گذشتن از درهای میله‌ای بسیاری، مرا به سالونی که زندانیان در آن فوتسال بازی می کردند بردند. آنجا سالن کنفرانسم بود. در ردیف اول نگهبانها، پشت سرشان محکومها به من توصیه کردند برای اینکه مشکلی پیش نیاید نه کسی را به سن دعوت کنم و نه به میان آنها بروم. اما من به هیچ یک از اینها عمل نکردم، چون تمام کسانی را که آنجا بودند مثل عمو مراد می دیدم. با همه آنها صحبت کردم، بعضی را در آغوش کشیدم و با تعدادیشان مدت زیادی نامه‌نگاری کردم.
در آن روز نمی توانستم تصور کنم این سفر 4 ساعته چه درهایی به رویم باز خواهد کرد، با چه کسانی دوست خواهم شد و چه چیزهایی به من خواهد آموخت. وقتی عمو مراد یک شعر ناظم حکمت را از بر خواند، هر سه من سکوتی عمیق کردیم. ناظم حکمت زمانی که در زندان بورسا بود این شعر را برای همسرش ودا نوشته بود: ما را اسیر کردند، ما را به زندان افکندند، مرا در داخل زندان، تو را آن بیرون. البته کار ما آسان است. بدترین چیز این است که انسان دانسته یا ندانسته در درون خود زندان بنا کند. نتوانستیم از تأثیر سحر شعر ناظم حکمت و صدای با احساس عمو مراد بیرون بیاییم. شاید هم نخواستیم که بیرون بیاییم. نمیدانم این سکوت چقدر طول کشید، اما هر سه من در حالت مراقبه بودیم. این یک مراقبه نظاره‌گرانه بود، وضعیتی که راه را، آسمان را و قلب را نظاره‌گر بودیم. مراقبه فقط این نیست که چشمها را ببندی و در سکوت غرق شوی. یکی شدن است. اطمینان از این است که مسائل را به شکلی که هستند بپذیری و در عین حال که عملاً کاری را انجام نمی‌دهی، در واقع در حال انجام دادن کارهای بسیاری هستی. وقتی به چانککاله رسیدیم نخواستیم دوچرخه ها را بگیریم. خانواده‌ای بود که آقا مراد خرج زندگی آنها را میداد. در واقع سالها بود که خرج خانواده مردی را که باعث مرگش شده بود میداد، چون مورد بخشش آنها واقع شده بود. برای ادای دینش هر کاری را که لازم بود برایشان انجام میداد. از او خواستیم تا دوچرخه ها را به فرزندان آن خانواده هدیه کند. دنیز هم ساعت گران قیمت در دستش را برای اولین بار باز کرد و به عنوان هدیه برای خانم آن خانواده فرستاد و گفت به او بگویید داستان زندگیش را می‌دانم. زندگی به او یاد داده است که با بخشش سر پا بایستد. انشاءالله او هم به فرزندانش بیش از هر چیز بخشیدن را یاد دهد. این ساعت به او یادآوری می کند که چه زن قدرتمندی است. در پایان از شما دوستان عزیزم می خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.